Good assessment and evaluation strategies start with understanding the difference between assessment and evaluation. Assessment is the process of gathering data about student performance using various tools like teacher observations, activities, or quizzes to capture what students know and understand. While evaluation is the process of actually making a judgment about the meaning of the data gathered. خب چی گفت؟ گفت اسسمنت چیه؟ اِوالویشن چیه؟ اسسمنت در واقع یه سری اطلاعات جمع‌آوری می‌کنه که مثل فرد اندازه‌گیری می‌کنه. ولی اِوالویشن چیکار می‌کنه؟ اون راجع به دیتا قضاوت می‌کنه. جاجمنت. همون صحبتی که دفعه پیش کردیم فقط مرور هفته گذشته است. ولی میگه که توی دنیای توسعه یافته هم همین اتفاق میفته که در کشور ما Assessment is the process of gathering data about student performance using various tools like teacher observations, activities, or quizzes to capture what students know and understand. While evaluation is the process of actually making a judgment about the meaning of the data gathered. Evaluations can direct what happens next in the lesson or instructional sequence and can also inform students of their progress. These two types of evaluations are formative. The third type of evaluation. گفت سه تا ارزشیابی داریم. ارزشیابی از یادگیری، ارزشیابی یادگیری و ارزشیابی برای یادگیری که هر کدوم یک ویژگی خاص خودشون دارن. اون ارزشیابی می‌کنیم که اون ارزشیابی رو که برای یادگیری می‌کنیم دقیقاً به بچه‌ها میگیم که شما چه فهمیدید و چیا رو متوجه نشدید و بریم روی اونها کار کنیم. ارزشیابی یادگیری یعنی که اصلا ببینیم این بچه یاد میگیره یا نه و ارزشیابی از یادگیری همون آزمونیه که معلم میگیره. برای یادگیری رو اول گفتم. ارزشیابی برای یادگیری، ارزشیابی یادگیری، ارزشیابی از یادگیری. سه نوع ارزشیابی گفت اینا فرماتیوه یعنی چی؟ و شما سه نوع ارزشیابی دارید. دفعه پیش گفتیم. از این دید که ارزشیابی توصیفی رو بدونیم کجا قرار میگیره. ما ارزشیابی تشخیصی داریم، ابتدای راه. ارزشیابی تکوینی داریم، حین راه، مثل اون نیم ترما برای اینکه پشتیبانی کنه از آنچه که داریم یاد میدیم و آیا درست داریم مسیر رو میریم، آیا یادگیری داره درست اتفاق میفته و چه اتفاقی الان داره میفته در حال حاضر برداشت ما رو بهمون نشون بده. ارزشیابی تشخیصی برای اینکه ببینیم چه کردیم، آیا درست عمل کردیم، آیا درست فعالیت یادگیری رو به بچه‌ها انتقال دادیم و هر آنچه که می‌خوایم یاد بگیریم. این سه ارزشیابی ما داریم. این هم پایانی، تکوینی، پایانی. ادامه بدیم همینجا رو. بله، راجع به سه ارزشیابی گفتم. یادتون باشه ارزشیابی توصیفی تو CV حتما هست. بریم و مطالعه کنیم. مثلا بچه‌هایی که دبستان دوستانی که دبستان دارن تدریس می‌کنن. من میگم بچه‌ها بحث بچه‌ها به جهت راحت باشید. استادای تذکر دارید خب الان دانش آموزید. Progress and mastery is formally judged. So let's look at strategies in order to make good judgments about our students' success and instructional decisions. حالا میگه استراتژی ما برای اینکه ببینیم که آیا قضاوتمون درسته یا نه قضاوت خوبی بکنیم چیا هست. حالا داریم راجع به استراتژی یه معلم برای ارزشیابی صحبت می‌کنیم. خوب گوش کنید. هر جا متوجه نشدید من میام روش کامنت میدم که حالا بعضی از نقاطی که متوجه نشید. چون همه کلمات رو می‌دونیم، جاجمنت رو می‌دونیم، اسسمنت رو می‌دونیم، ایوالویشن رو همه رو هفته گذشته با هم. We need to have solid assessment and evaluation practices, and that begins with establishing clear learning goals. This allows us to prepare lessons in advance that align with and support those goals, and leads to fair and valid assessments. Good assessment and evaluation also includes identifying the student level of mastery even before instruction begins. This allows us to rely. خب گفتیم که برای ارزشیابی ما چی نیاز داریم؟ هدف‌های یادگیری، هدف‌هایی رو که از قبل برای یادگیری ما آماده کرده بودیم. ما برای ارزشیابی دنبال اینیم که اون هدف‌ها رو ببینیم که آیا اتفاق افتاده یا نه. بعد اینجا داره میگه ما وقتی که ارزشیابی می‌کنیم میایم و ببینیم که هر کدوم از بچه‌ها مخصوصا تو ارزشیابی تشخیصی کجای این قضیه قرار دارن.
اگه یادتون باشه یکی از اون نیازهایی که ما داشتیم برای اینکه هدف گذاری بکنیم این بود که ما ببینیم وضعیت فعلی فراگیرامون چیه. ببین مثلا بچه‌های ما الان چی میدونن و ما در ادامه چه چیزایی رو باید بهشون یاد بدیم. Lively capture what students have done well and what needs to be improved based on the level of mastery we are seeking. But how do we do this? There are many tools we can use to help assess student progress towards the learning goals, like general observation of student behavior and work, observation checklists during a particular activity, or any completed student work. And involving the students in creating the goals and monitoring their own progress helps improve learner autonomy. We can extend this autonomy by giving students fair. خب گفتیم که برای ارزشیابی برای اینکه تشخیص بدیم که وضعیت بچه‌ها چگونه است ما 3-4 تا راه داریم. راه اولش چی بود؟ یک مشاهده کنیم. یادتون باشه گفتم نمیتونیم این حل مسئله ریاضی رو مشاهده کنیم ولی میتونیم وقتی که این کار تیمی برای بچه‌ها تعریف می‌کنیم که ببینیم آیا اصول مذاکره رو یاد گرفتن یا نه بیسیم واسه سرشون و گوش کنیم ببینیم که آیا دارن درست اون فرآیند مذاکره رو طی می‌کنن یا نه آیا درست حل مسئله می‌کنن یا نه. بعدش چی بود؟ یه چک لیستی داشته باشیم که بر اساس اون چک لیست تیک بزنیم کی چگونه داره عمل می‌کنه. و سومی چیه؟ بچه‌ها رو وارد اون فعالیت‌های جمعی بکنیم که از اون ارزشیابی کنیم. علاوه بر یادگیری که اتفاق میفته ما هم ارزشیابیمون داره انجام میشه. حالا ببینید تو کلاس‌های کشور توسعه یافته چه اتفاقی میفته. معلم میاد این خانمی که الان میاد معلم فرانسه است و براشون چگونه تعریف هدف رو ارزشیابی میکنه. چه میکنه؟ Various choices when they get closer to formal evaluation points. Other ways to support students are by adapting the tasks or scoring tools and by giving thoughtful attention to student feedback about their own work. This helps us identify students' strengths and weaknesses and better plan for success. All of these strategies, when incorporated into our یکی دیگه از استراتژیایی بود که بهشون هومورک میده و بهشون تکلیف میده فعالیت حالا کلاسی پروژه میده و بعد میره فیدبک میگیره آیا درست انجام شده یا خیر. حالا این میتونه تو هر موضوع درسی باشه فرقی نمیکنه. داره میگه برای ما راههای مختلف داریم برای ارزشیابی سنجش. Daily routine helps students progress academically and motivates them to learn. So when it comes time to evaluate, students are set up to demonstrate their gained skills to the best of their abilities. And being involved in the assessment process lets the students این آزمونی که داره میگه آزمون تشریحی و کتبیه که ما الان راجبش میخونیم. ببینیم همه بچه‌ها دارن مینویسن. یعنی خود آزمون نوشتاری یکی از انواع آزمون هاست که به ما اطلاعات بسیار خوبی میده. نوشتاری نه تستی. بعد میخوایم راجبش صحبت know that their outcomes are the result of their efforts. All students benefit from this, but especially students. ببین اول دانش آموز ناراحت بود. نتیجه کارشو بهش داد. معلمت چه نمره کمی. بعد نکاتی نوشته که تو چه بکنی میرسی به اون حدی که من مورد انتظارم. یعنی میگه ارزشیابی زمانی اثر بخشه که شما فیدبک دانش آموز رو بهش بدیم. مگر اگه 14 شدی بعدم تو کلاس همه 18 شدن بعد این بچه احساس کنه که اعتماد به نفسش از دست داده عملاً هیچ اتفاقی از نظر ارزشیابی نیفتاده. یادتون باشه گفتم ارزشیابی یک محتوای کلیه یعنی یک فرآیند بسیار کلی‌تر از ارزیابیه که فیدبک هم داخلش هست. یعنی یه بخشی از ارزشیابی فقط ارزیابی ماست. بخش دیگری که حتما باید بهش توجه کنیم بازخوردیه که ما باید داشته باشیم برای دانش آموز. With difficulty monitoring their own thinking and or focusing attention on tasks. Assessment and evaluation. میگه که تو فکر کردن راجع به زبان فرانسه مشکل داری، توی تسکایی که بهت میدم انجام بدی مشکل داری. یعنی دقیقاً بهشون بازخورد عینی میده که تو کجا ضعیفی که این نمره رو آوردی. این خیلی مهمه. یعنی هر آنچه که هست دانش آموز بدونه. دانش آموز تفکر ذهنیش یا قدرت تفکر ذهنیش بسیار پایین‌تر از افراد بزرگساله. بنابراین باید عین آن چیزی رو که می‌خوایم بهش انتقال بدین رو براش یا تصویر کنید یا کاملا توضیح بدین که متوجه بشه. Strategies help provide these students with the structure they need. But what does it look like in the class? Mrs. Jean's grade 8 core French class is working in small groups writing newspaper articles. خانم جینو میگه که اومد گروه‌های کوچیک تشکیل داد برای اینکه زبان فرانسه رو آموزش ببینن دیگه، برای اینکه بخونن دیگه مطلب روزنامه رو به زبان فرانسه بخونن و ازش یادگیری اتفاق بیفته. بعد نتیجه‌ای که میخواد بگیره
Before the students start the assignment, Mrs. Jean shares the expectation for the task, so the students have the opportunity to identify criteria for success. پس قبل از این که کارو شروع کنه میاد میگه من انتظارم از این کار گروهی که داریم میکنیم چیه، معیارام چیه و چگونه ارزشیابیتون میکنم. همینجوری رو هوا بدون اینکه اطلاعاتی به دانش آموز بده ازشون آزمون نمیگیره. جمع شدنتون چه معنی داره، دنبال چی هستم و معیارهای نمره گذاری چیا خواهد بود. Mrs. Jean works with her students to develop the lesson goals and determine the criteria for a good news article. The students also give input on how long the article should be, how long they have to work on it, and stylistic elements that must be included. حتی بهشون میگه که چقدر شما زمان میبره برای اینکه بتونید با اون سطحی که مد نظر من هست برسید. یعنی به دانش آموز ما انقدر اطلاعات بدیم که بدونه من کی میرسم به اون جایی که باید باشم. دانش آموز بدونه چقدر تمرین باید بکنه. بیشتر دانش آموزا گلایه‌شون از اینه که من نمیدونم کی میرسم به اون هدف معلمم. چون معلمم برای من خیلی فکر بزرگتر کرده. من نمیدونم کی میرسم. من تواناییشو شاید ندارم. مخصوصا برای بچه‌هایی که قبل از کنکور این استرس رو دارن، باید بهشون بگیم چقدر زمان داریم تا اونجایی که مد نظر ما هست برسیم. Mrs. Jean uses this strategy of co-planning because she finds students demonstrate a deeper understanding of what the expectations are and how to plan to meet these expectations. As the students progress with the assignment, Mrs. Jean encourages autonomy by providing students with time and suggestions so they can determine where they are. حتی بهشون میگه که پلن بذارید، یعنی برای خودتون نقشه راه بکشین، چقدر زمان میخواین، چقدر منابع میخواین برای اینکه به انتظاراتی که مد نظر من هست برسید. بهشون هم یاد میده نقشه کارشون رو چگونه بکشن. خیلی کار زیاده برای که خود معلم بشه برای هر گروهی برنامه‌ریزی کنه. یعنی برنامه‌ریزی دست کیه؟ معلمه، ولی فقط سرخطاشو به دانش آموز میده. And how they can progress. And she encourages self-assessment to ensure the best student performance possible. Paul and Mary are students with individual education plans for language. Mrs. Jean adapts the expectations for the assignment for these two students, shortening the required length so they can better meet the timelines. Paul and Mary are still given the same amount of time to work on the assignment, but are required to produce less. After the draft articles have been collected, Mrs. Jean gives each student individualized feedback in order. حتی معلم کاری که میخواد، کار دیگه‌ای که باید بکنه اینه که دانش آموزانی که توی یک لول هستن رو با هم به سوی هدف هدایت کنه. یعنی بهشون میگه شما توی یک سطح قراره و میتونید با هم کار کنید تا به اونجایی که من مد نظرمه برسید. این که یک دانش آموز خیلی تخصص میشه، مثلا روانشناسی طبیعی، ولی یک دانش آموز خیلی سطح بالا با یک دانش آموز خیلی سطح پایین برای تمرین یک موضوع واحد بشینن سر یک میز خیلی خوب جواب نمیده، ولی وقتی سطحشون تقریبا یکسان باشه با هم پیشرفت کردن رو میبینن و به انتظارات معلم نزدیکتر میشن. اگر تو گروه اول قرارشون بدیم، دانش آموزی که به مقصد رسیده خسته میشه، زود خسته میشه و دانش آموزی که به مقصد نرسیده همش میگه این گروه من چقدر عقبم و این استرس باعث میشه که یادگیری کمتر بشه. بعدم معلم میاد و آزمونایی که گرفته یا کارهای تکالیفی که بهشون داده رو جمع‌آوری میکنه و براشون بازخورد می‌ریزه. کنار هر برگه‌ای سعی کنید بازخورد کار دانش آموزتون رو بنویسید، ولی نه خیلی کلی، خیلی جزئی که بدونید دقیقاً در کجاها مشکل داره و چه اعتقاد معروف چه جایی از اون هدف رو نزدید. To help them plan for improvement, good evaluation and assessment strategies allow teachers to better plan for success, encourage student autonomy, and ensure the best student performance outcomes possible. And that's good for everybody. آخرش هم گفتید که evaluation و assessment کمک میکنه که معلم بتونه برای برنامه‌ریزی بعدی راحت‌تر تصمیم بگیره و به مقصودش برسه. کل صحبتی که ما دفعه پیش کردیم در دل این فیلم نشسته بود بدون اینکه ما اون اسلایدر رو با هم خوندیم.
دفعه پیش هم صحبت کردیم ما 3 مدل آزمون داریم. بعد از اینکه من انواع سلامت دارم انواع آزمون‌ها رو بهتون گفتم یک کار عملی بهتون میدم ولی بعد تیمی کار کنیم هر 4 نفر توی یک گروه باشیم که بتونیم خوب جواب بدیم. آزمون اولمون ریتنه یعنی نوشتاری، دومی پرکتیکاله یعنی به صورت عملی و فعالیت گروهی مثلا و اوراله. حالا ریتن رو میتونه کوئسشنر باشه یعنی پرسشنامه‌ای باشه. پرکتیکال ها میتونه پروژکت اساینمنت باشه یعنی که پروژه‌هایی که به صورت تکلیفی بهشون میدیم یا کیس استادی باشه موارد مطالعه موردی که بهشون میدیم، ابزرویشن باشه مشاهده‌های موردی و مصاحبه باشه و فوکوس گروپ‌ها باشه. یادتونه دفعه پیشم گفتیم گروهی میتونن بشن دور هم و راجع به یک موضوع با هم صحبت کنن برای یادگیری بیشتر. اینترویو هم که میدونیم مصاحبه‌های رودرمی. در مورد اورال هم باز مصاحبه‌های رودرمی میتونه باشه و باز هم فوکوس گروپ که اونجا باز هم تعامل گروهی یا 2 نفره میکنن برای یادگیری بیشتر و معلم میتونه اونجا از بین اون صحبت‌ها نمراتی که یا رتبه‌ای که میخواد به اون دانش آموز بده رو به دست بیاره. آزمون‌های نوشتاری چی؟ آزمون‌های نوشتاری مثل همین که این خانم جین به دانش آموزاش داد سوالاتی که ما مطرح میکنیم و دنبال اینیم که دانش آموز به اون یا دانشجو به اون جواب بده. ببینید 2-3 تا مطلب مهم داخل این آزمون‌های نوشتاری. یکی اینکه فراگیر میدونه تو چه موقعیتی یه ساختار مشخص برداشته، یعنی پاسخ‌هاشو از مجموعه محدودی که تو ذهن خودش هست و به صورت عباراتی که خودش تهیه کرده روی برگه میاره. نه اون پاسخ‌های تستی که معلم از قبراش آماده کرده، یعنی کاملا خودش اون رو انجام بده. ببخشید نوشتاری عینی رو داره میگه، من راجع به عینی احساسی رو این دقیقاً همونه که برعکس معلم از قبل تستایی آماده کرده و بر اساس اون تستا چند جور ما تست داریم. یکیش همون پرسش‌های درست و نادرست یا درست و غلطه که مخصوصا تو دبستانا خیلی استفاده میشه، یا جورچینی این خطایی که بین 2 تا مفهومی که با هم شباهت داره. البته توی حتی سطح دانشگاه هم گاهی این جورچینی ها هست و خیلی در دبستان نمی‌بینیم. چند گزینه‌ای بودنی که همون تستیه یا تکمیل کردنیه، یعنی جملاتی که 1-2 تا کلمه خالی داره و ما به دانش آموز میگیم جاشو پر کنه. به این میگن آزمون نوشتاری عینی، یعنی آن چیزی که میبینه دانش آموز ولی مینویسه. ولی آزمون نوشتاری همونی که داشتم میگفتم، یعنی عینیشو در نظر نگیریم، دانش آموز با نظر و سلیقه خودش عباراتی رو آماده میکنه برای پاسخگویی. حالا یکم جلوتر بریم. گزارش عینی از احساسات خود. این دقیقاً چند تا عبارت غیر ملموس به دانش آموزان میدیم و بگیم راجبش نظر بدیم و ما بشینیم گوش میکنیم که این دانش آموز چه میدونه از این مفهوم. مثلا اینجا گفتیم که علم پیوسته جهان رو نابود میکنه. بعد بین دانش آموزان میگیم خب نظرتون بگو راجع به این قضیه. ببینید نظرشون و احساسشون و اون چیزی که از این مطلب درک میکنن چیه. اونجا برداشته ذهنی اون چه نمره. یه مقدار سلیقه‌ای نه، هر جا که وارد حوزه ذهنی میشه سلیقه معلم. ولی اون جاهایی که کاملا در اختیار دانش آموزه سلیقه معلم نمیتونه خیلی دخیل بشه. گزارش عینی از اعمال گذشته خود. ببینید معمولا ما دنبال یه سری اطلاعات مکملی برای اینکه نتیجه‌گیری بهتری از ارزشیابیمون داشته باشیم. معمولا اونجا ما دنبال اینیم که نتایج عملکردی فردی رو مثلا راجبش قضاوت کنیم. فرض کنید ما یه بحثی رو راجع به علوم اجتماعی با بچه‌ها در میون میذاریم و ازشون می‌خوایم که برن و از این به بعد با توجه به اینکه این موضوع رو باهاش آشنا شدن در رابطه با این موضوع کار کنن. حالا فکر کنید حوزه سیاست که در کشور ما از بچه تا بزرگتر همه علاقه‌مندن و راجبش نظر میدن. من دور و بریام بچه‌های دور و بریم که دبیرستانی هم راجع به سیاست نظر میدن، اقتصاد، سیاست، حکومت، راجع به هر چیزی. جالبه که معلوم ما حداقل توی موضوع در کشور قوی عمل می‌کنیم دیگه. اگر بچه‌ای که ما مد نظرمون برای ارزیابی از قبل راجع به این موضوع کار نمی‌کرد و علاقه‌مند نبوده، الان داره کار می‌کنه و علاقه‌منده، معلومه که اون کاری که ما کردیم اثربخش بوده. ما به اهدافمون تو موضوع رسیدیم. ولی اگه همچنان با همون وضعیت قبلیه و هیچ علاقه‌ای براش ایجاد نشده، ارزیابی به ما میگه یا من مشکل داشتم در آموزش دادن یا مطلبی که آموزش دادم خیلی کاربردی برای دانش آموزم نبوده. این روش کمتر در مدارس، مگر اینکه مدارسی که به صورت غیر انتفاعی این
محیط‌های آموزش‌های سازمانیه که اونجا ما درگیرش میشیم. مثلا HSC رو میان به مدیران یه بخش کارکنان آموزش میدن و بعد میرن مشاهده میکنن ببینن چقدر داخل کارشون دارن از اون HSC استفاده میکنن. آزمون‌های نوشتاری تشریحی همونه که مد نظر من بود، یعنی پاسخ‌های خودمون رو خودمون سامان میدیم. همین آزمون‌های تشریحیه که بچه‌ها اغلب خوششون نمیاد، برای اینکه باید فکر کنن، جمله بندی آماده کنن، سازمان بدن آن چیزی رو که میخوام به ما بگن و بنویسن. درسته؟ من اینو در حوزه دانشگاه هم میبینم خیلی از بچه‌ها نوشتن جملات براشون سخت. فعل و فاعل رو جاشو اشتباه می‌نویسن. گاهی اصلا فعل رو نمی‌نویسن، یعنی مطلب رو می‌نویسه. اینقدر بدون تون می‌نویسه، فعل نداره، فاعل نداره. آن چیزی رو که میخواد بگه تو دلش نیست. بعد ازش شفاهی می‌پرسیم میدونه مثلا چه درس نوشتنه، برای اینکه یا زیاد میدونه یا قدرت نوشتن نداره. به هر حال یه تمرینیه برای نوشتن. و معمولا این درجاتی از صحیح تا کامل بودن داره. حالا ممکنه صحیح باشه ولی کامل نباشه، ممکنه کامل باشه ولی صحیح نباشه، یعنی همه جوابای سوال جواب بده ولی یه جایی از اون سوال رو به غلط جواب بده. معمولا با سبک خود دانش آموز. پرسش شفاهی هم که معمولا همین پرسش پاسخی که سر کلاس اتفاق میفته و همه باهاش آشنا هستیم. یه ویژگی که این پرسش شفاهی داره اینه که وقتی یه سوال می‌کنی از دانش آموز می‌تونی پشت سر هم چند تا سوال دیگه هم ازش داشته باشی برای اینکه بدونی چقدر از اون حوزه رو می‌دونی. معمولا تو مصاحبه‌هایی که ما برای شغل یا تو سطح دکترا یا حتی برای آزمون شما که توی دبیرستانات رو می‌خواید یه دانش آموز جذب کنید از این روش استفاده کنید برای اینکه پرسش‌های پیگیر بتونید بکنید و بدونید که فضای یادگیری در ذهن دانشجو دانش آموز چگونه است. مقاله انشا یه گزارش که سخت‌ترین بودش، نمیدونم چقدر شما باید سر کار دارید، بچه‌ها براشون انشا نوشتن کار سختی، درسته؟ از زمان ما هم سخت بود، ما هم برامون سخت. کلاً انشا نوشتن کار سختیه، علتش اینه که سازمان دادن به عبارت‌هایی که یک مفاهیم پیگیر رو دنبال کنه کار سختیه. اگر مطالعه زیاد باشه، اگر دست به قلم باشیم راحت میتونیم انشا بنویسیم. در غیر این صورت بیشتر دانش آموزا با این فضا مشکل دارن و این آزمون سختیه. مثلا بهشون بگیم هر آنچه در رابطه با فیزیک می‌دانید بنویسید. مثلا این ترم خوندید بنویسید. اصلا دانش آموز نمی‌دونه از کجا شروع کنه، کجا اتمام کنه. بعد برای گروه‌های اصلا میتونیم از این آزمون استفاده کنیم یا نه بعدا میگیم که برای چه موضوعات درسی از چه انواع آزمونی میتونیم استفاده کنیم. یکی از کارهایی که ممکنه به غلط معلم‌ها انجام بدن اینه که آزمون متناسب با فضای موضوع درس رو انتخاب نمی‌کنن. برای همین دانش آموز آن چیزی رو که می‌دونه نمیتونه خوب انتقال بده و شما نمیتونید خوب ارزش بده. و معایبش اینه که معمولا ممکنه این فرد بره تو خونه این کار انجام بده، یعنی اون مثلا انشا یا اون موضوع رو بره تو خونه بنویسه. ما مطمئن نیستیم که خودش نوشته یا نه. و اگر هر کسی هم یه موضوع انتخاب کنه اون وقت قضاوت سخته. مثلا شما راجع به زمین بنویسید، یکی راجع به مثلا آسمان بنویسید، یکی راجع به ستاره‌ها بنویسید. برای من معلم قضاوت یه مقدار سخت میشه. بعضی از کارهایی هم که ما دنبال اینیم که آزمون بگیریم میگه یک کار عملی افراد بدید و نتیجه عملی اون رو بخوایم بر اساس اتفاقی که افتاده نمره گذاری کنیم. معمولا بهش میگن تولید ملموس، یعنی ما بتونیم ببینیم، دست بزنیم و حس کنیم. در تولید ملموس میتونیم یک کارهای نجاری رو مثال بزنیم که بچه‌ها میگیم یک صندلی بسازیم. بعد بر اساس نوع ساخت اون، نوع به قول معروف چینشی که این بچه در گذاشتن پایه یا کف صندلی داره یا چگونه مثلا پیچ و بستن، بر اساس اون قضاوت می‌کنیم و بهش نمره میدیم. باز یه مقدار سلیقه داخلش هست، ولی اگر ما چند تا مقیاس داشته باشیم یا چند تا کار محصول محسوس و ملموس داشته باشیم قضاوت راحت‌تره. عملکرد مشاهده و درجه بندی این هم یک دیگه از آزمون هاست که معمولا ما یه عملکرد خاص رو از دانش آموز می‌خوایم. مثلا میگه که هر کسی این موضوع درس که بهش تعلق میگیره و بیاد سخنرانی کنه و بعد دانش آموز میاد و بر اساس اون سخنرانی شما یه امتیاز کلاسی بهش میدید. ولی معمولا این دو تا قبلی که راجع به صحبت کردم معمولا توی یک جلسه دو جلسه ارزیابی تموم میشه. بعضی از ارزیابی‌ها به جهت اون فضای کلی که داره خیلی مستمر و پیگیر ما باید اون ارزیابی انجام بدیم تا به اون هدفی که مد نظرمون برسیم. ما توی یک جلسه نمیتونیم این نفر رو ارزیابی کنیم.
نه من شاگردم نه شاگرد منه، یعنی دو طرفه است. هیچ وقت توی جلسه نمیشه ارزش مشاهده اتفاق. بعضی از رفتارهای افعال یا رفتارهای ما نوعیه، یعنی برای همون لحظه همون اتفاق و همون بحران اتفاق میفته، همیشگی نیست. بنابراین اگر بخوایم راجع به یک نفر، راجع به مهارت‌های اجتماعی یک نفر قضاوت کنیم، باید ساعت‌ها اون فرد رو مطالعه کنیم. با نیم ساعت نشستن روبروی یک نفر یا در یک جلسه که یک نفر می‌خوایم ارزیابی کنیم، بتونیم راجع به مهارت‌های اجتماعیش نظر بدیم. باید مستمر این کار رو کنیم. ولی این کار با ابزار فقط مشاهده امکان پذیر نیست. حتما باید ثبت بشه، فهرست بازیگری داشته باشیم، مقیاس درجه بندی داشته باشیم که بتونیم راجع به مهارت‌های اجتماعی یک فرد ما نظر بدیم. در هر صورت شرط لازم برای مشاهده اتفاقی اینه که یه مشاهده‌گر کاملا بدونه ابزاراش چیه، کاملا بدونه اون خصوصیات و رفتاری که تعیین شده چیه و بتونه بر اساس آنچه که واقعیت قضاوت کنه. و رسیدیم به آخرای آزمون‌ها. یه آزمون موقعیتی هم داریم. این آزمون یه آزمون استاندارد شده است. الان تو بانک‌ها بیشتر سازمانی دارن ازش استفاده می‌کنن. مثلا فرض کنید می‌خوان رئیس شعبه انتخاب کنن، میان یه کار سازمانی انجام میدن و یک محیط ایفای نقش براش قرار میدن و میگن که فرض کن که الان یه دوست داره وارد بانک میشه و تو به عنوان رئیس شعبه چه می‌کنی؟ یعنی اون موقعیت رو براش فراهم می‌کنن تا اون فرد نشان بده که کجای این ماجرا قرار داره. کمتر در مدارس استفاده میشه یا من خبر ندارم. اگر شما می‌دونید اینو به علاوه داشته باشم. موقعیتی میشه مثال بزنیم. من خودم مدرسه که رفتم گفتم یه تدریس کنم، رفتم تدریس کنم، چند نفر اومدن از همکارا نشستن ارزیابی کردن. دانش آموز مثل مانور زلزله یکی حوصله نداشت سر کلاس می‌خواست ببینه برخوردان با اون چجوریه. متوجه درصد دانش آموزانتون هم دارین؟ مثل مانور زلزله، مانور زلزله مثل آتش نشانی. یعنی شهردار در مدرسه. معمولا توی این آزمون‌ها دنبال چی هستیم؟ دقیقاً دنبال این ویژگی هستیم. صداقت، وفاداری، مهارت اجتماعی و خصوصیات رهبری فرد رو شناسایی کنیم. این آزمون‌ها به این جهت گرفته میشه. یعنی دنبال این نباشید که موضوعات درسیتون رو از این طریق بیارین انجام بدید. خب قبل از اینکه وارد بخش بعدی بشیم، اینو دست به دست چهار نفر دوره هم 4 نفر که برده فقط 4 نفر یا 3 نفر یه جور بشین که بتونیم هم تعامل کنیم. هر کسی موضوع درسیشو گوش کنید تا براتون هر کسی موضوع درسیشو هر نفر موضوع درسش رو هر کسی خودتون درسی رو که میده میدونه دیگه میاد و مطابقت میده با یکی از این آزمون ها و ببینید چه روش هایی برای اون آزمون وجود داره و اصلا اون موضوع درسی که داره میده با کدوم یکی از این اهداف همخوانی داره. یعنی هدف رو شناسایی میکنه، هدف درسش رو، و ببینید که کدوم یکی از این آزمون ها باهاش همخوانی داره. همتون این کار رو باید انجام بدید. یعنی تو گروه 4 نفره بقیه ببینن و نظر بدن. نظر گروه این که درست عمل می‌کنی یا نه برای من مهمه. پس من اگر معلم زبانم میام میگیرم تو اهداف مثلا هدف اول دانسته و مفاهیم مشخص رو به خاطر میآورم، تشخیص میدم، مشخص می‌کنم. میخوام دانش آموزم رو من آزمون بگیرم ازش. هدفم اینه کدوم یکی از این آزمون‌ها رو بگیرم. اینجا نوشته ها، ولی من می‌خوام موضوع درسیتون رو جلوی هر کدوم از اینا بذاریم و ببینم که هدف درس شما کدوم از ایناست. یعنی یه درس بله و هر درس یک هدفی داره. علاوه بر این دانشی و نگرشی و مهارتی، ولی بعضیش عملی‌تره، شما هدف عملی رو مثال بزنید. بعضیش دانشی‌تره، شما راجع به اهداف گفتیم دیگه یادتونه دیگه.
معمولا دانشجوی یکی نیست تو رشته ها. بله دانشجوی که من میخوام دانشجو استفاده نکنم، میخوام نگرشی عملی. مگر اینکه واقعا دانشجویی، یعنی درسی که تئوریه دیگه هیچ راهی برای عملی کردنش نداره. مثلا سلام، هندسه، ریاضی، چه انواعی داره. یکی از مسائلی که توی محتوای آموزشی که بعد امروز مرور می‌کردیم اومده بود، آزمون‌های پیشرفت تحصیلی بود. ما یه سری آزمون داریم، آزمون‌های توانایی اسم داره. اسمشون آزمون‌های توانایی که دنبال اینیم که ببینیم عملکرد دانش آموزا یا پیشینه شده یا خیر. این آزمون‌ها 3 تا مدل دارن، آزمون‌های پیشرفت تحصیلی، استعداد و هوش. بعضیشون گذشته حال‌نگرن، بعضیشون آینده نگرن. کدوم حال‌نگرن؟ آزمون‌های پیشرفت تحصیلی دنبال اینیم که ببینیم توانایی فرد در زمان حال چیه. یعنی فقط زمان حالشون، نه گذشته‌شو بررسی می‌کنیم نه آینده‌شو. و معمولاً هم در رابطه با یک موضوع درسی. مثلا فقط ریاضیه. مثلا خانم عبدالهی یا ریاضیه، مثلا آقای عبدالهی در همون زمان مورد سنجش قرار می‌گیره. و معمولاً هم مستقیم اندازه‌گیری میشه، یعنی بدون هیچ مشاهده‌ای نیست، نوشتاری نیست، نه مستقیم کاملا میاد و یا آزمون میگه و میگیم که تو پاسخ این آزمون رو اگه بدید من بهت میگم که کجای این طیف پیشرفت تحصیلی قرار گرفت. ولی آزمون‌های استعداد ما بیشتر دنبال استعدادیابی هستیم. ببینیم این فرد در آینده چه اتفاقی واسش میفته. یعنی آینده نگر، یعنی فعالیت‌های فرد در آینده ما پیش بینی می‌کنیم. ببینیم این فرد در آینده چه می‌شه. یادتون باشه آزمون استعداد پس حال نگر نیست، چیه؟ آینده نگر. بعضی اوقات نشستیم تو خونه یه بچه‌ای رو داریم برانداز می‌بینیم آینده‌اش روشنه. این همون آزمون نگرفتیم. ارزیابی ذهنی ما نسبت به اون دانش آموز. هفته گذشته راجع به این مبحث ما هم صحبت کردیم. گفتم شما ارزیابی نمی‌کنید، ارزیابی می‌کنید. ولی اگه یادتون باشه همون دایره و همون مثلث میگه که شما یه بخشی از ارزیابی رو انجام میدید. من با خانم لی اتفاقا داشتم تعامل می‌کردم راجع به انواع آزمون‌ها تو همین هفته. خانم لی یکی از متخصصین حوزه آزمونگیه. خیلی جالب من گفت نگو بهشون که شما، من بهشون گفتم که من به معلمان میگم شما ارزش‌یابی نمی‌کنید، شما ارزیابی می‌کنید. گفت اینو نگو چون براشون بد ذهنی و بد فهمی اتفاق میفته. اونها هم یه بخشی از ارزش‌یابی رو دارن انجام میدن ولی بخش کاملی نیست. یعنی بخشی که نیاز داره که اطلاعات مکمل در اختیارشون قرار بگیره تا ارزش‌یابی بشه. براشون توضیح بیشتر که بدی بگی که شما یه بخشی از ارزش‌یابی انجام میدید بهتر متوجه میشن تا بگی که کار شما ارزش‌یابی نیست. یعنی تفاوت این دو تا جمله رو با هم برای من روشن کرد. شما هم ارزش‌یابی می‌کنید ولی نه همه ارزش‌یابی رو، بلکه یک بخشی از ارزش‌یابی. خانم لی از اون آدمایی که اگر براش ایمیل بزنید کاملا به سوالاتتون پاسخ میده. متخصص آزمونه و شناخته شده است در آزمون‌های هوش چیه؟ آزمون هوش هم دنبال اینه که عملکرد فرد رو در آینده مورد بررسی قرار بده ولی آنچه که اتفاق میفته حواستون برای نشه. حتی از چیز رو برمیگردید همون تجربه وسط کار از اومده دوستان طبق اسلایدمون حداقل اینقدر هست که بزنگ رو کار داریم. پس ما در آزمون‌های هوش دنبال اینه که عملکرد فرد رو در آینده مورد بررسی قرار بدیم ولی آزمون هوش ترکیبی از آزمون پیشرفت تحصیلی و آزمون استعداده. یعنی خودش به تنهایی یک آزمون خاص. ترکیب این دوتا معمولا اسمش آزمون هوشه. معمولا هم آزمون هوش و استعداد به طور مستقیم بررسی نمیشه بلکه سوالاتی که ما مطرح میکنیم باید گونه‌ای تدارک دیده بشه یا تدوین بشه که ما حدس بزنیم که چه اتفاقی، یعنی پیش بینی میکنیم. ولی در پیشرفت تحصیلی ما مستقیم بررسی میکنیم. متوجه شدیم مثلاش یه گونه‌ای که میشه کاملا ما مستقیم بررسی کنیم.
مثلا یه آزمون روانشناسی هست ویکس برای هوشه هیچ کدوم نمیگن هوشه چون همش ترکیب از هوش استعداد آزمون زیادی هم با آزمون خاص روانشناسی میشه تشخیص بدید هرچی در آینده بیشتر مدارس هم وارد این موضوع شده از آزمون‌های دیست به نظر من بهتر میشه استفاده DIS آزمون هوش و استعداد چند درصد هدف رو نشون میده؟ ما چند درصد بفهمیم یه چیزی میشه؟ ما اصلا دنبال در آزمون هوش و استعداد دنبال هدف نیست، ما دنبال پیش‌بینی هستیم. ما در آزمون پیش‌بینی کنم به یه جایی نمیشه چند درصد. چون بسیار خوشکار اون شخص داره که بله ممکنه شما یک سال متوالی این فرد اصلا یه جهش خاص داشته باشه. چجوری میشه تشخیص؟ پس ما اصلا آزمون هوش و استعداد برای چی انجام میدیم؟ فقط پیش‌بینی. ببینید ما توی بحث‌های آینده نگری که صحبت می‌کنیم ما یه آینده پژوهی داریم، یه آینده نگری داریم، یه آینده‌ای رو که خودمون می‌سازیم، آینده سازی در حقیقت. ما میتونیم وقتی پیش‌بینی می‌کنیم برای این فرد برنامه‌های آموزشی ترتیب بدیم که آیندهش رو بتونیم بهتر از قبل، بهتر از آنچه نشون میده که الزاما درست نبوده مثلا حالا چه تاریخی؟ اینشتین یا ادیسون همه میگفتن که اینها بنابراین هستن که اینا خیلی استثنا شما دقیقاً راجع به استثناءات علم صحبت اغلب آدم‌ها استثنا نیستن قابل پیش‌بینی هستن ولی نسبت هستن علوم انسانی، علوم تربیتی همه چیز رو پیش‌بینی میتونه بکنه ولی نسبت مثل علوم پایه نیست که 100% پیش‌بینی تا نسبی میتونه بشه معیار مطلق نداره خب نکته دیگه ای که من اینجا دارم که میخوام بهش فکر کنیم با توجه به این برگه‌ای که دستتونه آزمون مناسب موضوع درسیتون رو جلوی همون بالا اسمتون رو بنویسید آزمون مناسب موضوع درسیتون رو یادداشت کنید و توی یه فرصت دوباره بهتون میدم اهداف درس موضوع تدریستون هم حتما بنویسید 2 تا هدف از موضوع تدریستون 2 تا هدف کلی و برای اون 2 تا هدف کلی حداقل برای هر کدومشون 2 تا هدف جزئی بنویسید. خیلی از این اهداف میتونه جا بله. اون اسلایدی که اول توضیح دادم ولی گفتم ویژگی کلی چیه؟ ببینید آزمون مناسب میگم استاد دیگه هیچکی اصلا امتحان ازمون نگیره شما میگی چه بخوایم نمره بدید عزیزم شما نگران نباش مگه نمی‌گفتیم که بین اون نمره میدید چند کاری که تو کلاس انجام فعالیت استاد تعریف با دانشگاه فعالیت کلاسی وقتی شما فعالیت فعالیت کلاسی هم یک نوع آزمونه. وقتی شما وارد یک حوزه فعالیت گروهی میشید از نظر من 80% راه رفتید. متوجه شدید؟ متوجه شدید؟ وقتی وارد یک فعالیت گروهی میشید 80% راه رفتید. از نظر من. متوجه شدید؟ مگر نمیام جواب سرتون جواب مثلا دو نمره به اضافه بدن. خب پس 2 تا هدف کلی 2 تا هدف جزئی برای موضوع درس و حتما آزمون متناسب با موضوع درس رو بنویسید. خب حالا موضوع ابزارهای اندازه‌گیری بچه‌ها تا اینجا آزمون‌ها رو گفتیم ولی برای آزمون گرفتن ما نیاز به چی داریم؟ برای تعمیر یک خودرو نیاز به چی داریم؟ ابزار. برای آزمون گرفتن ما نیاز به ابزار داریم. ابزارهای ما باید به گونه‌ای انتخاب شه که بهترین پاسخ رو در رابطه با سوالی که در ذهن ماست به ما بدیم. خب معمولاً ما با ابزارهای اندازه‌گیری دنبال چی هستیم؟ دنبال این هستیم که ببینیم بازده اون فعالیت آموزشی که داشتیم چگونه بوده. گفتیم توش قضاوت نیست، فقط اندازه‌گیری. ابزارهای اندازه‌گیری به صورت گوناگونی هستن. معمولاً هم موجی ارزشیابی گفتم ارزشیابی کل داره میگه ها. باید با توجه به هدف کلی و جزئی برنامه آموزشی ابزارهای مناسب رو شناسایی کنید. مثل شما که الان ابزارهای مناسبتون رو در این برگه‌ها شناسایی کنید. اگر بخواید حوزه شناختی یا دانشی افراد رو یعنی اون قسمتی که فقط با ذهنشون سر و کار داره و دانشی که آموختن بررسی کنیم از چه ابزاری استفاده می‌کنید؟ از چه آزمونی استفاده می‌کنید؟ آزمون تمرین. ولی اگر بخواید اون ایده نگرشی و مهارتیشون رو مورد بررسی قرار بدیم از آزمون‌های
عملکرد استفاده می‌کنیم. متوجه شدید؟ اینم یک دسته بندی از آزمون هست. آزمون‌های توانایی، آزمون‌های شناسایی. ببینید دسته‌بندی مختلفی ما برای آزمون‌ها داریم. مثلا گفتیم انواع آزمون‌هامون هم یکی تشخیصی، تکمیلی و پایانی. یعنی ما انواع از مثلا از منظر اهداف ما یک گونه دسته‌بندی کنیم. از نظر رویکرد ما یک گونه دسته‌بندی کنیم. از نظر نوع ابزار یک گونه دسته‌بندی کنیم. پس آزمون‌ها هم دسته‌بندی‌های متفاوتی دارن. تعجب نکنید چون از هر کدوم از یک دیدگاه داره دسته‌بندی. ما یه سری آزمون‌های دیگه هم داریم که اینجا راجع به صحبت می‌کنیم. ما برای اینکه پیشرفت تحصیلی رو بیایم و بسنجیم، پیشرفت تحصیلی و بیایم بسنجیم، نیاز به وسیله اندازه‌گیری داریم که تصمیم‌گیری‌های منطقی‌تر انجام بدیم. این ابزارها علاوه بر اینکه آزمون‌های استعداد و هوش و شخصیت و نگرش رو اندازه‌گیری می‌کنن، پیشرفت تحصیلی رو هم اندازه‌گیری می‌کنن. پس ما برای اندازه‌گیری آزمون‌های پیشرفت تحصیلی، برای اندازه‌گیری پیشرفت تحصیلی آزمون‌هایی داریم که دو گونه است، یا هنجاریه یا ملاکی. هنجاری بیشترین هدفمون از آزمون‌های هنجاری اینه که مقایسه کنیم افراد رو با هم، عملکرد افراد رو با هم. ولی در ملاکی دنبال این هستیم که ببینیم این دانشجو، این دانش آموز سر کلاس ما چه سطحی از دانشی که من انتقال دادم رو برداشت کرد. متوجه شدید؟ عملکرد هر فرد با مهارت‌ها و توانایی مشخصی که هدف گذاری با کسی سنجش نمیشه. ولی در هنجاری دقیقاً اینجا ما میایم و فرد رو با عملکرد فرد رو با عملکرد فرد دیگری در کلاس در آزمون مورد بررسی و مطالعه قرار میدیم. معمولا در آزمون‌های هنجاری ما یه گروه معرف داریم. گروه معرف چیه؟ جامعه چیه؟ من توضیح میدم. و اون نمره‌ای که از گروه معرف به دست میاریم میشه نمره خام ما. ولی این نمره خام با استفاده از این روش عمومی تبدیل به نمره‌های معیار میشه. حالا این یعنی چی؟ الان براتون میگم کاملا متوجه میشید. فقط تو ذهنتون باشه این مثال که وقتی من دارم تعریف می‌کنم با مثال همخوانی پیدا کنید. مثلا میگم نمره حسن 18 ولی عملکرد کلاس میانگین عملکرد کلاس چنده؟ 17. من فقط گفتم که حسن چند گرفته و عملکرد کلاس چند بوده. آیا راجع به بقیه بچه‌ها اونجا صحبت کردم؟ خیر. اونجایی که راجع به تک تک نمرات کلاس صحبت می‌کنم و این فرد رو با بقیه مقایسه کردم و اگر بگم نمره معیار کجاست، اونجایی که بگم نمره قبولی 16 دیگه نمره معیار باشم، یعنی حسن از نمره معیار چند نمره بالاتر گرفته؟ 2 نمره. پس میانگین کلاس 17 نمره معیار ما 16 و حسن 18 گرفته، یعنی تفسیر آزمون هنجاری. متوجه شدید یعنی چی؟ یعنی ما هم حسن رو دیدیم چند شده، هم با کلاس مقایسه کردیم، با میانگین کلاس مقایسه کردیم، هم با معیاری که براش دیده بودیم مقایسه کردیم. پس حسن 18 شده، میانگین کلاس 17 و نمره قبولی در کلاس 16. یعنی حسن از میانگین کلاس بالاتر گرفته و از نمره معیار هم 2 نمره بالاتر شده. به این میگن تفسیر آزمون هنجاری. حالا ما در آزمون‌های هنجاری قبل از اینکه این آزمون استاندارد شده در اختیار دیگران بذاریم باید یه جامعه‌ای رو تعریف کنیم که می‌خوایم ازشون آزمون بدیم. این جامعه نیاز به معرف داره برای شناسایی. هر جامعه‌ای مثلا جامعه معلمان سلام ما نمیتونیم همه افراد این جامعه رو یکسان ببینیم یا همتا ببینیم. وقتی می‌خوایم معرف درست در این جامعه انتخاب کنیم باید یادتون باشه اگر می‌خوایم راجع به یک نمونه دیپلمه صحبت کنیم باید بیایم ببینیم در خود معلم‌های سلام چند تا دیپلمه داریم، با چه ویژگی‌هایی، مثلا چند تا فرزند دارن یا چند سال سابقه تدریس دارن، این گونه انتخاب کنیم. یعنی درصدی از اون جامعه باید درست انتخاب بشه. ما اگر بخوایم انتخاب طبقه‌ای انجام بدیم یعنی چی؟ می‌خوایم ببینیم چند تا لیسانسه داریم، چند تا فوق لیسانس داریم و چند تا دیپلم. این آزمون استاندارد رو نمیتونیم فقط از دیپلم‌ها بگیریم و تعمیم بدیم به لیسانس ها و فوق لیسانس ها. باید آزمونی که میخوایم بگیریم هم برای اون گروه معرف لیسانس
هم برای اون گروه معلم فوق لیسانس و هم برای گروه معلم دیپلم برگزار کنیم و نمره معیار با توجه به هر سطحی جداگانه دیده میشه، نه برای همه یکسان دیده میشه. متوجه شد منظورم؟ یعنی معمولا میگن که نمونه معرف واقعی جامعه است. یعنی اگر بگیم جامعه معلمان سلام جامعه درستی نیست. جامعه معلمان دبستان مثلا دسته‌بندی گوناگون میشه. جامعه معلمان دبستان یا جامعه معلمان دیپلمه، لیسانسه یا فوق لیسانس، یعنی دسته‌بندی اون باید به گونه‌ای باشه که نمونه‌مون از اون دسته‌بندی درست انتخاب بشه. متوجه شدید؟ برای اینکه نمونه درست انتخاب بشه ما باید ویژگی‌هامون از قبل تعیین شده باشه. مثلا دنبال این باشه که مدرک درسیشون چیه، چند سال کار دارن و جنسیتشون چیه. دقیقاً یعنی ما معیار داشته باشیم. این یعنی حالا میریم جلوتر باز راجع به صحبت کنیم. ولی آزمونایی که ملاک ما برای پیشرفت تحصیلی ما ازشون استفاده می‌کنیم معمولاً عملکرد فرد رو با اهدافی که ما براش تعیین کردیم مقایسه می‌کنیم، نه با هیچ شخص دیگه. برای جلوگیری از خواب خودتون باشین دوستان. اگر با عرف جامعه متناقضه میتونی نداره که در جامعه خودشون، ولی واقعیت رفتار شما وقتی به این هم اظهار لطف می‌کنید واقعا وجودتون اظهار محبت باشه، نه فقط نمایی باشه. اگر اظهار لطف ندارید لزوما نباید بگید و دشمنیتون شده میتونید هیچ وقت سراغون فرد. بچه‌ها گوش کنید، برای تفسیر آزمون‌های هنجاری ما فقط با یک نمره نمیتونیم چیزی رو تفسیر کنیم. حسن نمره‌اش 18 شده، هیچ چیزی رو ما نمیگه. میگه؟ هیچ چیزی. ولی اگه بگه میانگین کلاس 17 حسن 18 شده، یه چیزی رو به ما میگه. اونم اینه که حسن از میانگین کلاس ولی اگه بگی نمره معیار ما 16 یعنی حسن 2 نمره از نمره معیار که من معلم هدف گذاری کردم بیشتر گرفته. اینجوری میتونیم دیگران رو هم با نمره معیار مقایسه کنیم، هم با نمره میانگین با حسن هم میتونیم مقایسه کنیم. با حسن هم میتونیم مقایسه کنیم. پس یک نمره به خود هیچ تفسیری نداره. کجا تفسیر پیدا کنیم در نمره هنجاری؟ اونجا که ما معیار داشته باشیم و میانگین کل داشته باشیم. حالا در آزمون‌های ملاکی چه کار می‌کنیم؟ آزمون ملاکی یه معیار مطلق داره، نمره 20 ملاک نیست. بله، هم نمره 20. این آزمون ملاکیه و نمره 20 نمره معیار مطلق ماست و اگر حسن 18 بشه یعنی از نمره معیار مطلق ما 2 نمره کمتر شده. ولی نشان دهنده این نیست که حسن کجای این طیف پیشرفت تحصیلی قرار داره. یعنی ما به نمرات دیگران کاری نداریم. ما فقط راجع به حسن قضاوت می‌کنیم که حسن از 20 نمره که معلم به عنوان نمره معیار مطلق انتخاب کرده 18 نمره‌اش رو آورده. یعنی از نظر دانشی از نظر معلم ایشون 18. کاملا متوجه شد. یه ارزیابی باید از ابزارهای متعدد استفاده کنه و دنبال این باشه که ما یه متغیر مزاحم داریم معمولا، بهش میگم متغیر مزاحم، که معمولا بعضی از پژوهش‌ها یا ارزیابی که ما انجام میدیم رو مورد خدشه آثارش قرار بده. باید مراقبت کنیم وقتی می‌خوایم یه آزمون رو در کلاس بگیریم و یکی از بچه‌ها معده درد شدید داره یا گرسنه است مثل الان یا هر فضایی که ممکنه که اون دانش آموز نمره‌اش نسبت به دیگران کمتر بشه رو از بین ببریم. یعنی حتی گاهی در آزمون‌ها من در بعضی از مدارس ژاپن رو دیدم قبل از اینکه آزمون بگیرن یه چیز شیرینی قطعه مثلا شیرین توضیح میکنن که هیچ کس با گرسنگی این آزمون رو نده. بعد یعنی متغیر مزاحم رو تا اونجایی که میشه کم میکنن که روی
روی نتایج اثر منفی نذارید برده بشه. این قسمت هست خصوصیات ابزار. حالا ببینید ما یه سری ابزار گفتیم داریم. این ابزارها چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه؟ دو تا ویژگی اصلی باید داشته باشه که در این ابزارها باید در مجموعه آماری هم ازشون استفاده کنیم. با این برنامه ما صحبت ابزار ما باید ولید باشه یا لبل باشه. یعنی چی؟ ولید بودن یعنی دقیقاً همون اطلاعاتی رو به ما بده که می‌خوایم راجبش تصمیم بگیریم. اطلاعاتی بیشتر از اون نمی‌خوام. و ریالبل یعنی حداقل خطا داشته باشه و درست اندازه‌گیری کنه. این دو تا ویژگی ابزارهای اندازه‌گیری ما. یعنی همان چیزی که ما می‌خوایم به ما اطلاعات بده برای تصمیم گیری درست و دقیقاً درست و بدون خطا اندازه‌گیری کنه. بدون خطا اندازه گرفتن یعنی اگر ما جای دیگه اومدیم اون صفت رو یا اون ویژگی رو خواستیم دوباره اندازه‌گیری کنیم، نتایج تقریباً یکسان میشه، یعنی ریالبل میشه. متغیرات مزاحم چیا میتونم باشه؟ گرسنگی مثلا مثال زدم گفتم مثل گرسنگی مثل بله همه کلاس خوبه بله همه کلاس میتونه باشه، آلودگی عقل میتونه باشه، آلودگی صوتی میتونه باشه. متغیرات مزاحم خیلی میتونه باشه، مثلا میتونه مشکلات خانوادگی دانش آموز باشه که سر کلاس ما نشسته یا بک‌گراند آموزشی که قبلا داشته، همه اینا میتونه باشه. حالا ما آزمون‌ها رو چجوری آزمون‌های هنجاری رو چجوری استاندارد کنیم و هنجاری رو کنیم؟ یادتون باشه ما هر آزمون استانداردی که می‌خوایم داشته باشیم سه تا ویژگی اصلی داره. یکی اینکه باید بریم محتوامون رو آماده کنیم، هدفمون رو آماده کنیم و سوالات آزمونمون رو آماده کنیم. همتون این کار رو انجام میدیم دیگه. بعد می‌ریم آزمون رو برگزار می‌کنیم و نتایجش رو می‌گیریم و بررسی می‌کنیم. ولی در آزمون‌های هنجاری ما دو تا ویژگی دیگه هم باید داشته باشیم. هنجاری چی بود؟ مقایسه بین دانش آموز. اون معرف و جامعه رو گفتم بعدا دوباره راجع بهش صحبت کنیم. راجع به اون جامعه‌ای که می‌خوایم تحلیل کنیم، حتما نمونه‌ای که معرف واقعیش باشه رو بتونیم انتخاب کنیم. یعنی اگر ما نمونه‌مون همتاسازی نشه، نمیتونیم تأثیر کارمون رو درست بررسی کنیم. یعنی متغیر مزاحم داریم. و اینکه اون آزمون رو هم انجام بدیم. چند تا سوال آسون داره، چند تا سوال سخت داره و سوالاش به چه بود. من یه مثال مصداقی براتون بزنم. یه دانشجو داشتم رفتم توی زندان یه آموزش داده بود. آموزش نماز به زندانیان و آموزش مهارت‌های زندگی داشته بود. بعدم نتایجش آورده بود گفت خیلی تاثیر داره و همه نمیدونم تو خود زندان جنایت کمتر شده. خیلی آدمایی که من اینو بعدا متوجه شدم. خودم نمی‌دونستم. آدمایی که زندانی میشن یه جنایتی بیرون کردن مثلا کاری کردن و به جرم و خطا وارد زندان میشن. به جهت فشاری که داخل زندان هست جرم‌های دیگه‌ای هم اینا انجام دادن. اینها بهشون آموزش دادن مهارت‌های زندگی رو و نماز رو که این جرمایی که داخل زندان انجام میدن کمتر بشه که مدت زندانشون بیشتر نشه. شدی؟ مثلا زندان‌ها پر از آدمای خوشگل می‌گیرن. بس یه کنید دیگه شما راجع هموار بردام هست. آیه یه قسمت هست. این قسمت هست. گوش کنید. بزرگ بودن فقط از نظر سیاسی نیست. ما عالمانی داریم دانشمندانی داریم که خیلی میدونن ولی واقعا من میشناسم کسی که دانشمند ریاضی و خانمش کشته. حالا به هر حال همه جانی چه ربطی به دانشش آدم بزرگه ولی خطا انجام است. بذارید براتون بگم ایشون اومده آموزش داده این دانشجوی من رفت آموزش داد نماز آموزش مهارت‌های زندگی آموزش داد من گفت خیلی تاثیر داره. گفتم آقا یه حقی یه کاری رو کردی. گفت چه کاری؟ گفتم توی این زندان تو به چه نوع جرمی اومدی به چه آدمی که مجرمن آموزش دادی؟ با هر کی تو جامعه هست هر کی بود هر کی اومد بشه گفتم فایده نداره. باید جامعه درست انتخاب شه معرفشون درست انتخاب شه یعنی نماینده معرف درست انتخاب شه. گفت چه بود؟ گفتم یعنی من میرفتیم دیدیم مثلا گفتی من میخوام فقط کسایی که جرمشون مثلا به قولشون قتل سنشون تو این محدوده است جنسیتشون اینه یا چند سال زندانی براشون بردن یه ویژگی‌های یکسانی داشته باشه که تو همتاسازی کنی بگی من اینا رو آموزش دادم بعد اینا اتفاق بعدی واسهشون نیفتاد ولی همینجوری بیاد مثلا یه نفر که حالا توی تصادف قتل غیر امن انجام بده یه نفرم که
اشتباه زنده میشد و یه نفر که قضاوت نادرست همه رو بهشون آموزش میدید این اصلا نمیتونید تو قضاوت درستی در نهایت انجام بدید. بنابراین در همتاسازی گروهاتون دقت کنید. وقتی میخواید قضاوت کنید راجع به دانش آموزتون نمیتونید دو تا دانش آموز یه جور قضاوت کنید، چون بک‌گراندشون با هم فرق میکنه، خانواده‌شون با هم فرق میکنه، آموزشاشون با هم فرق میکنه و الی آخر خیلی ویژگی‌هاشون با هم فرق میکنه. این مثال راجع به کلاسی که جبرانی می‌ذاریم گروه همین بله مثلا همین کلاس من الان مزارم همین کلاسه سطح دبیرستان و سطح پیش دبیرستانی سر یک کلاس هم و نیازهای آموزشیشون با هم همتا نیست. متوجه این دغدغه بعضیتون همین هست، دغدغه بعضیتون کمتره، دغدغه بعضیتون بیشتر. استاد ببخشید مثالی که ایشون دادن درست نیست. این درجه بندی که بعضی وقتا مدارس انجام میدن، مثلا این کلاس گروه A مثلا قوی‌ترها بعد گروه ضعیف‌ترها. این غلط‌ترین کار اینکه همه قوی‌ها توی کلاس باشن منظور مثلا ایراد چیه این قوی‌ها توی کلاس باشن؟ ما یه تئوری داریم در مدیریت تئوری داریم به نام هوش سازمانی. میگن وقتی که چند تا نخبه میگم براتون مثال بکنید خودشون چند تا نخبه دور هم جمع بشن بیشتر از این فکر نمی‌کنن به جهت اعتماد به نفس بالایی که دارن فکر کنم همیشه درست فکر می‌کنن برای مسائل حل بیشتری رو فکر نمی‌کنن، حل مسئله بیشتری براشون اتفاق نمیفته. ولی وقتی که این ترازو منعطف باشه و چند نفر سنگین‌تر با هم بحث و جدل می‌کنن و به یه نتیجه می‌رسن. ولی آدمی که همسالان همون که همه می‌دونیم دیگه، همه می‌دونیم تهش چی میشه. من بودم تا این محیطایی که بهش میگن حماقت جمعی، یعنی این تئوری میگن حماقت جمعی. استاد مثلا قوی‌ترها سوالای قوی‌تر کار می‌کنن، پیشرفتشون خیلی بهتر میشه. مثلا سوالای خیلی در حد سخت المپیادی اگر روش آموزش فرق کنه درست. اگر روش آموزش متفاوت باشه درست. یعنی شما میگه مثلا که مدرسه میزنید مدرسه نخبگان سطح آموزشتون هم نخبگی. ولی اگر توی مدرسه عادی شما بچه قوی و بچه ضعیف جدا کنید و روش آموزش رو تمام کنید غلطه. کلاسایی که مثلا میذارم بعضی پیشرفته ریاضی پیشرفته مثلا چیزی که جبرانی می‌کنه زورای ما یه جای نامازی اتفاق بیفته. مثلا ما برای تعیین سطح زبان انگلیسی همون مجموعه سلام اومد 4 تا لول مشخص کرده بودن A و B و C و D. بر اساس این لول بچه‌ها تقسیم بندی شدن، یه فصل تهیه شد، خریده شد و بر اساس اون رفرنس و لولی که بچه‌ها دارن باشون تدریس شد. همون چیزی که الان درسته. یعنی نیاز آموزشی با فراگیر همسان شد. نیاز آموزشی اگر و روش آموزش ما بچه‌ها تقسیم بندی کردیم. اشکالی نداره چون روش هم تغییر بدید چون نیازش رو شناسه بشه. ولی توی یک کلاس نیستن چه همش روش درست. ولی اول سال بیایم بگیم که ما دو تا کلاس مثلا اول دبستان داریم، دوم دبستان داریم. قوی‌ها توی یک کلاس ضعیف‌ها توی یک کلاس. خیلی از مدارس اینطوریه. اصلا یه نظریه هم هست که شما توی کلاس میدید اگر به دلیل روش کار شده به دلیل نگید بچه‌ها توی کلاس اصلا سطحشون چیه لولشون چیه. مثلا بیان به دلیل بگید بچه‌هایی که توی سطح کلاس هستن من بحثم چیز دیگه میگم این آزمایش انجام شده تو ایران اومدن به دلیل گفتن استاد شما کلاس میگید بچه‌هایی که سر کلاس نشستن سطحشون سطح بالاییه در حالی که بچه‌ها کلاس سطح متوسط داشتن و این استاد به مضمون تشخیصی که شما میگید اومده سیستم درس دادن و پیشرفته با این طرز فکر و با این بک‌گراند ذهنی این بچه‌ها سطحشون بالاه. آخر آزمونی که گرفته شده دیده شده این بچه‌ها اندازه استعداد توانایی‌اش افزایش پیدا کرد و برعکس این هم بوده. برعکس این هم بوده. قابل تامین نیست. من نمی‌گم یه تئوری داریم که اگر معلم دید مثبتی نسبت بگه نمیشه. قابل تامین نیست. ولی اگر معلمی آزمون تشخیص نگیرش درست. یعنی من وارد کلاس باشم بگم سلام همه تدریس خوندم. خب برم سر کلاس برم بچه‌ها چی می‌کنن؟ چی می‌کنن؟ آزمون تشخیص باید. یک لحظه. اصلا من سوال صحبت من چیه؟ من دنبال می‌گردم که کار خودم عملی کنم، اجرایی کنم. دنبال اون جوابی می‌گم هر خودم انجام بشه. چون زبان است.
ادامه هم سوال استاندارد شده که میگه سوال استاندارد شده واقعا وقتتون رو زیاد میگیره. معلمانی که دنبال سوالات استاندارد شدن معمولا بیشتر وقت می‌ذارن تا معلمانی که فقط سوال در میارن نه با دقت فراوان. توی جریان استاندارد کردن آزمون ما دو سه تا مسئله داریم. اولا اینکه می‌خوایم ببینیم که آیا واقعا سوالا سخته، دشواری سوال سنجش کنیم. تمیز بدیم که چه سوالی چگونه به قول معروف تدوین شده و چه سوالی تو چه سطحی تدوین شده. اون قدرت تمیز به ما بده. و یادمون باشه سوالات ضعیف رو ما حذف می‌کنیم معمولاً. سوالات متوسط رو بازنگری می‌کنیم در آزمون هنجاری و مورد تجدید نظر قرار بدیم. ممکنه که تحلیلی هم نکنه ولی حتما بازنگری می‌کنیم. و نهایتاً فرم نهایی سوال آزمون هنجاری رو ما آماده می‌کنیم. یعنی یک بار شخ می‌زنیم سوالات آزمون هنجاری. این دشواری نسبی نیست تقریبا. الان میگم خدمتتون. ادامه این صحبت هم راجع به اینکه اصلا دشواری در آزمون ملاکی یعنی چی؟ در آزمون هنجاری یعنی چی؟ کاملا اینطوره. خب در مورد آزمون‌های هنجاری و سوالاتش میگه که ما دنبال اینیم که ببینیم که آیا توی هنجاری هستیم. آیا الگوی پاسخگویی به سوال توسط پاسخ‌دهندگان درست انجام شده یا نه؟ ما مطالعه می‌کنیم که چند نفر پاسخ دهنده به این سوال درست جواب دادن و چند نفر غلط. بررسی الگوی پاسخ‌هایی داده شده بر سوال زمانی امکان پذیره که یه بار این سوالا رو ما از اون گروه معرف گرفته باشیم و نمره معیار براش تعیین کرده باشیم. نمره معیار ما چند بود برای حسن؟ تو کلاس 16. هر چی میگم دوباره برگردم عدم از بررسی در آزمون‌های هنجاری که ببینیم سوالات چگونه دنبال اینیم که آیا ببینیم اصلا سوالات ما مشکل داره یا نه یا اینکه اصلا آموزشی که ما دادیم مشکل داشته یا خیر. دومین هم اینکه آیا واقعا بهترین سوالا رو ما انتخاب کردیم برای این آزمون یا نه و اگر سوال متوسط بدیم ما تجدید نظر ببینیم سوال بهتری میتونیم آماده کنیم نه سخت‌تری یا سوال بهتری میتونیم آماده کنیم. ما توی سوال آزمون‌های هنجاری دنبال این نیستیم که سطح سوال برای گرفتن اون بخش مثل ملاکی اون بخش از دانشی که مد نظر می‌گیریم یه چیزی که مد نظر دنبال چی هستیم؟ سطح دشواری هر سوال عبارت است از درصد یا نسبت پاسخ‌دهندگانی که جواب درست دادن به اون سوال. یعنی درس میشه یه درصد. قبل از آزمون مشخص نمیشه. جان؟ قبل از آزمون بس مشخص نیست. نه دیگه گروه معرف داریم. ما تو گروه معرف داریم این کارو انجام میدیم. همش میکنیم یعنی تو گروه معرف قبل از که استانداردش کنیم. همیشه یه گروه معرف باید پایلوت داشته باشه وگرنه اون آزمون هنجاری نیست. یا اصلا استاندارد هنجاری. برای صورت عام محاسبه سطح دشواری سوالات اگر تعداد افراد پاسخ دهنده زیاد باشه همه اونها که چیکار می‌کنیم؟ میایم به ترتیب از کجا از بالا به پایین ردیف می‌کنیم. 20 18 19 همینجوری سپس 27%. این توضیح نرماله. حالا اینجاشون تخته ماژیک مستقیم بزنم بیار توضیح نرمال داره روش تقریب علوم انسانی این بردش بیشتره ببخشید نشد این بردش بیشتره میبینید از اون روش تقریب علوم انسانی که بینی از زمینیه میگه 27% این و 27% این پاسخ دهندگان درست پاسخ دهندگان غلط. اینجا هم 46%. این 46% رو میگه بذاریم کنار. میگه این رو با هم جمع کنیم تقسیم بر تعداد افراد دو تا گروه بکنیم. مثلا تو اون 27% درست 20 نفر درست جواب دادن 27% مثلا 15 20 و 15 میشه مخرج. این بالا 27% تعداد این دو تا رو جمع کنیم و تعدادش به دست میاریم. سپس 27% کسانی که بالاترین نمره 27% کسانی که پایین‌ترین نمره رو به دست آوردن به عنوان گروه قوی و ضعیف انتخاب می‌کنیم. در نتیجه 46% رو به وسط توضیح رو می‌ذاریم کنار. در چنین حالتی سطح دشواری هر سوال عبارت است از نسبت درصد پاسخ‌های صحیح گروه قوی و ضعیف به کل افراد دو تا گروه. بعد من کتابی که معرفی می‌کنم بهتون بدونید که این صفحه 93 کتاب پیام نور دکتر کیامنشه که بعد می‌تونید مراجعه کنیم و ببینید. ببینید می‌خوام بگم که تک تک سوالا رو اینجوری بررسی می‌کنیم.
شما وقتی میخواین بگین سوال حالا الان یه نمونه دیگه بهتون میدم. پس تک تک سوالا رو 27% شما بذارید به عنوان قوی‌ترین، 27% ضعیف‌ترین و 46% بذارید کنار. 1% میگیریم از اینکه این سوال آیا دشوار هست یا خیر. این نشون میده که این سوال دشوار هست. اینم باز دست به دست آیا حاضر از نتیجه آزمون به شیوه‌های خاص خودش تفسیر می‌کنه. آزمون‌های ملاکی از معیار مطلق استفاده می‌کنه. گفتم 20 یعنی حسن شده 18 مطلق من معلم چنده 20. من دنبال چی هم ببینم این دانشجو اینجا شکلی کرد تا استفاده کنه شکلی که مدرسه انتخابی دارید همین روش مد نظر. خب معیار مطلق این همونه که من معلم میگم از 20 نمره‌هاشون بچه‌ها از 20 اینجا نمره کلاس از 60 متوجه این معیار مطلق. از قبل تعیین می‌کنیم نتیجه حاصل از آزمون‌های ملاکی معمولا به صورت‌های چی تفسیر می‌کنیم. میگیم که توصیف تکمیل یادگیری خاص که فرد میتونه انجام بده. مثلا میگیم که بچه بتونه از 1 تا 100 بشماره. یعنی دقیق همان چیزی که می‌خواید معیار مطلق. مشخص کردن درصد تکالیفی که فرد تعیین می‌کنه. بیان معنی 65% لغات داده شده. مثلا من ادبیات فارسی دارم درس میدم. مثلا 10 تا سوال بهم 65% درست جواب داده باشه، یعنی اون چیزی که من می‌خوام با معلم رسیده. معیار من رسیده. مقایسه عملکرد در آزمون با یک معیار تصمیم گیری در مورد رسیدن یا عدم رسیدن به حد تسلط. مثلا پاسخگویی صحیح به 80% سوالا. من میگم اگه توی این 100 تا سوالی که دادن 80% درست جواب دادن، از نظر من این دانش آموز آموخته اون چیزی که هدف من بوده آموخته. متوجه شدید؟ یعنی کاملا روشن و صریح. هیچ خدشه‌ای بهش وارد نمیشه. یعنی تفسیر دیگه‌ای نداره. اینجا تفسیر کاملا روشن و روانه. همه متوجه میشه. در آزمون‌های هنجاری معیار نسبیه. اونجا مطلق بوده، اینجا معیار نسبیه. نتایج آزمون هنجاری رو معمولا با رتبیات درصدی یا نمره‌های معیار، هم نمره‌هایی که گفتم از به دست میاد برای هر سوال هست. خاطر نسبی که بستگی به کلاسش داره. بستگی به کلاسش و بستگی به نمره معیاری داره که در اون گروه آزمایش و گروه معلم گرفته شده. معمولا این نمره از ویژگی‌های توضیح طبیعی یعنی این 27% 46% هم مثلا این میگن توضیح طبیعی. البته بازم باید روش تحقیق بخونید که بیشتر بخوام توضیح بدم اینجا وقت ندارم. بهتون کتاب معرفی کنم. آزمون‌های هنجاری معمولا کلی و جامعه یادتون باشه من آزمون هنجاری راجع به کلی مثلا ریاضی که از دوم یک دانش آموز ازش سوال می‌کنه. ولی آزمون ملاکی فقط راجع به مثلا جمع اعداد دو رقمی. پس آزمون هنجاری راجع به کلی کتاب ولی آزمون ملاکی راجع به جمع اعداد مثلا دو رقمی. ولی آزمون ملاکی معمولا یک حوزه محدود مشخص از لغت و تکالیف یادگیری رو خود در که میشه ملاکی. ولی ببین دو تا دسته جدا زیر مجموعه‌ای هست. آزمون‌های هنجاری برای اندازه‌گیری توانایی دانش آموزان در پایان اجرای یعنی ارزیابی پایانی. ولی ملاکی مال چیه؟ ارزیابی چیه؟ تکوینی. مرحله که الان که سورس نداریم داریم؟ سورس قبلا زمان سورس اول دومه میگن یا وسط ترم یا وسط آن چیزی مثلا من یه دانش مشخص رو میخوام آموزش بدم انتقال یادگیری داشته باشم بعد از اون که اتفاق افتاد بعد میام یه آزمون میگیرم اون بخشی که یاد دادم یاد گرفتم برام سر بخش بعد. پس ارزیابی که در مورد آزمون ملاکی تکوینی و ارزیابی که در مورد آزمون‌های هنجاری ارزیابی پایانی. بعد از یک دوره آموزش کامل ما میریم آزمون هنجاری. در آزمون‌های هنجاری به علت گسترده بودن محتوای رفتار اندازه‌گیری تعداد سوال‌های مطرح شده برای هر هدف ممکنه کم باشه یا اصلا نباشه. ما که نمیتونیم مثلا اگه 10 تا هدف داریم بریم راجع به همه سوال بدیم. مثلا گنجایش نداره فضای برگه، فضای خود ذهن دانش آموز و حتی فضایی که من میخوام سعی کنم تعداد سوالا زیاد باشه. ولی در آزمون‌های ملاکی به علت محدود بودن محتوا ما میتونیم برای هر هدف آموزشی رو چند تا سوال داشته باشیم. چون اون محدوده مشخص رو می‌خوایم آموزش آزمون بگیریم. مثلا
آزمون مناسب سوال آزمونی هست که تفاوت بین افراد رو بهتر مشخص کنه. ولی در آزمون‌های ملاکی چون عملکرد هر فرد با مهارت و دانش خودش مقایسه میشه، معمولاً ما دنبال این هستیم که ببینیم دنبال این نیستیم که ببینیم چه تعداد درست جواب داریم، چه تعداد غلط توی کل کلاس. دنبال این هستیم که ببینیم چه تعداد از دانش آموزا به سوالایی که من دادم درست جواب دادن. معلومه این بخش از دانش رو گرفتن. اگر سوال سختم باشه، وقتی من آموزش داده باشم چه اشکالی داره؟ اونجا سوال سخت معنی نمیده. یعنی در آزمون‌های ملاکی اگر سوالاتم به قول بچه‌ها سخته ولی یه محدود است، مثلا راجع به درصد اومدیم آموزش دادیم، بعد میریم ازش آزمون میگیریم و بچه‌ها میگن سوالا خیلی سخت بود. این نمیگن سوال سخت، چون همون آموزشی که من دادم. ولی اگر در آزمون هنجاری مثلا 80% افراد به یک سوال جواب ندن یا غلط جواب بدن، معلومه که سوال سخته. پس در آزمون ملاکی ما اصلا سوال سخت نداریم. در آزمون ملاکی ما سوال سخت نداریم. اینجایی که من آموزش دادم دارم سوال می‌کنم راجع به همون. ولی در آزمون هنجاری ما سوال سخت داریم و وقتی تعدادی از پاسخگویان جواب ندن یعنی سوال سخت. البته ما در آزمون‌های هنجاری هم دنبال اینه که سوالامون از متوسط به سخت باشه. چرا؟ چون می‌خوایم تفاوت‌ها مشخص بشه. آها ما 20 نفر داریم که می‌خوایم ثبت نام کنیم برای اینکه مثلا دبیرستان. ما فقط می‌تونیم 10 نفرشون رو ثبت نام کنیم. باید جوری آزمون بگیریم که تفاوت بین اینا مشخص بشه دیگه. اگه سطح سوال متوسط باشه همشون قبولن. باید سطح سوال به گونه‌ای باشه که یه عده که بهترینا انتخاب بشن. کاملا متوجه شدین؟ معمولا آزمون‌های هنجاری هم تو پژوهش‌های تربیتی استفاده میشه که ببینیم که آیا واقعا این روش آموزشی که ما در مدارس مثلا توضیح کردیم و گفتیم انجام بشه درست بوده یا نه. ولی آزمون‌های ملاکی معمولا برای ارزیابی که ما توی آموزش انجام می‌دیم. کنکور کدوم از اینا؟ به نظر کدوم؟ انجامی شما البته الان که مثلا صندلی دانشگاه زیاد شده. ولی قبلا که مثلا تو دانشگاه صندلی کم بود کاملا ولی ملاک خاصی نداره، ملاک مطلقی نداره. نه دیگه مقایسه نسبی با هم مقایسه فقط سطح دشواری سوال در آزمون‌های ملاکی هم که الان صحبت کردیم میگیم در آزمون‌های ملاکی سطح دشواری از طریق تعیین نسبت پاسخ‌های صحیح داده شده به سوال محاسبه می‌گردیم. اگر از یا بیش از 2 سوال برای اندازه‌گیری یک هدف استفاده بشه، این برگه‌ای که دستتونه نسبت پاسخ‌های صحیح داده شده به مجموع سوالات هر هدف محاسبه بشه. نتیجه حاصل از تعیین سطح دشواری سوال موفقیت یا عدم موفقیت کلاس یا گروه در رسیدن به هدف تعیین شده مشخص می‌کنه. یعنی اگر من یه آموزشی دادم ولی آزمون که گرفتم شما جواب ندید، معلومه که روش آموزش من خوب نبوده وگرنه سوال سخت نیست. متوجه شدید؟ یا سطحی که تو کلاس بعد آموزش می‌گرفتن، سطح فراگیران تو اون سطحی نبوده که من براشون محتوا آماده کرده باشم. متوجه شدید؟ وگرنه سوال سخت نیست. اگر من آموزش رو داده باشم میتونم ازش سوال بکنم. حالا به برگه‌ها مراجعه کنیم. همه داریم برگه. ببینید ما 15 تا دانش آموز داریم از 1 تا 15. معیارهامون ما چند تا هدف داریم؟ 4 تا هدف. برای هدف یکمون 2 تا هدف جزئی داریم. برای هدف دومون 4 تا هدف جزئی داریم. برای هدف سه‌مون 1 دونه هدف داریم. برای هدف 4مون 5 تا. تو ستون آخر معیار موفقیت فرد در کل آزمون مشخص میشه. معیارمون هم چه؟ مطلقه 75% اگر این آزمون ملاکی ها 75% اگر درست جواب بدم یعنی از نظر من امسال قبول شده، مثلا میتونه بره سال بعد ملاکی. دانش آموز 1 در هدف 1 از معیار 100% ما 2 تا رو مثبت گرفته، یعنی 2 تا هدف رو زده. توی هدف 2 باز همه رو مثبت گرفته، یعنی همون 4 تا هدف رو زده. تو هدف 3 به این ترتیب هدف 4. نمره فرد 12 از چند شده؟ 12. بنابراین کامل 100% از اون 75% یه چیز بیش از اصلا یعنی زده. هدف من آموزگار رو زده. بنابراین این فرق قبول. این آخر بیاین تا پایین ببینیم. بعدش با هم مقایسه کنیم. بیاین اینجا توی تعداد دانش آموزانی که به 2 سوال پاسخ به سوالات پاسخ صحیح دادن رو ببینیم.
سوال توی دانش آموز 1 تا 15 از هدف 1 15 نفر 15 تا جواب درست. توی هدف باز 1 شامل داشت 12 نفر الی آخر. تعداد دانش آموز ما میخوایم راجع به دوشایی سوال ببینیم دوشایی سوال تو سطح چون ما توی آزمون ملکی سوال دشوار نداریم. میخوایم تو سطح ببینیم چه برداشتمون از عملکرد یادگیری شده. نسبت موفقیت در هر سوال هم باز نشون داده پایینش. تعداد دانش آموزان موفق در هدف به تمام دانش آموزان. ببینیم که توی هر هدفی هم چه تعدادی به تعداد هدفمون موفق بوده. یعنی یه جورایی هم هدف گذاریام رو هم بررسی کردیم اینجا. علاوه بر اینکه عملکرد هر فرد و خودشون با دیگران با محتوا مقایسه کردیم، روش تدریسمون و محتوامون هم اینجا بررسی کردیم. و کلا نسبت موفقیت در هدف آخر ببینیم توی هدف 1 ما 80% من معلم موفق نسبت موفقیت در هدف ببینید 80% هدف 1 بین من معلم و دانش آموزان به موفقیت رسیدنمون مشغول. توی هدف دوممون 67%، تو هدف سوممون 100%، تو هدف چهارممون 27% موفقیت دارن. همون 4 نفری که بودیم یه بار این جدول رو برای هم مرور کنیم، برای هم توضیح بدیم که کاملا ببینید آزمون چون شما هم آزمون ملاکی میگید. شما بیشتر اوقات در کلاساتون آزمون ملاکی میگید. خوب این جدول رو متوجه بشید و این جدول استفاده کنید. اگر 15 نفر دارید یه جدول اکسل کامله دیفالت داشته باشید برای خودتون با یه همچین وضعیتی برای خودتون هر ترم یه گزارش عملکرد کلاسی داشته باشید. این رو به صورت نموداری هر ترم به دیوار اتاق کلاستون بذارید و هر ترم خودتون رو با ترم بعد مقایسه کنید. حتی بعضی روند سالیان تدریسشون رو دارن. این جدول رو داشته باشید روند سالیان تدریس. بعدا برای خودتون یه پورتفولیو تشکیل بدید به گزارش عملکرد سال. بعد اینو میتونید به عنوان یک واحد درسی به معلمانی که میخوان تازه وارد حوزه آموزش بدن آموزش بدید. چون برداشته خیلی خوبی از این شکل. من الان البته من تو حوزه دانشگاه بیشتر چون تجربه چون حوزه‌ای که اینجوری آموزش سازمانی داریم خیلی نمره‌ای نیست. ولی تو دانشگاه من این کارو دارم میکنم. الان 8 سال متوالی من گزارش عملکرد از درس مختلف و اهدافی میذارم. بعد شما یه جایی اهدافتون رو تقسیم کنید. البته اهداف شما استاندارد داره. ولی هدفایی مثل خود معلم میذارید دیگه. هدفاتون هم میتونید تغییر بدید. پس میتونید روند خودتون هم میتونید چارتای با هم مذاکره بشید. منظور 5 خب این نسبت موفقیت در هدف سوال مشکل نمیدونید در هدف یعنی که اون میزانی که می‌خواستیم یادگیری اتفاق بیفته ما از سوال داشتن چه نداریم؟ هدف یادگیری شاید با ابزاری که باشه شاید روش درسی باشه شاید زیرساخت عملی قرار باشه 5 دقیقه وقت داریم آزمون چه می‌کنی؟ می‌کنم همین اصلاحی بود دیگه تو آزمون‌های پنجمی معمولا سوالاتی ترجیح سطح خوشحالی ما در حد متوسط بشه که حداقل یکی از افراد بتونن جواب بدن. اینقدر مشکل نباشه که اصلا نتونیم تشخیص بدیم چه کسی رو برای مدرسه انتخاب کنیم و ثبت نام بشه. در آزمون‌های ملکی سوالی ترجیحی بدون توجه به درصد پاسخ‌های صحیح میزان موفقیت پاسخ دهندگان مشخص بشه و نشون میده که چند درصد یادگیری اتفاق میفته. در قوه تفکیک سوال یعنی ما بتونیم سوالات رو ببینیم در یک آزمون ملکی چگونه است. آزمون ملکی آنچه که فرد میدونه یا میتونه انجام بده رو توصیف میکنه. یعنی دقیقاً اون موضوعی که بهش آموزش نمی‌رسه میتونه یا میتونه انجام بده توصیف کنه. به همین دلیل شیوه محاسبه قوه تفکیک یک سوال و نتیجه‌گیری از آن با آنچه که در آزمون‌های انجامی گفته شد متفاوته. چون در آزمون
آزمون‌های هنجاری واقعا سوال سخت و آسون و دشوار و متوسط و اینها داره، ولی در آزمون‌های ملاکی اصلا نگاه هم جور دیگه است. برای همینه که وقتی بچه‌ها تو آزمون‌های ملاکی میگن سوال سخته، معلم میگه نه سخت نیست، من بهتون درس داده بودم، این جواب همونه ها، نه سخت نیست، من به شما درس چرا نمیدونی؟ مثلا در شرایطی سوال با قوه تفکیک صفر یا حدود صفر، یعنی نتونه کسی رو از کسی متمایز کنه، به علت پاسخ سریع اکثریت افراد در آزمون‌های هنجاری با عنوان یک سوال ضعیف کنار گذاشته بشه، ما تو آزمون‌های هنجاری وقتی همه بتونن این سوال جواب بدن، سوال رو بذاریم کنار، چون ما می‌خوایم عملکرد افراد با هم مقایسه کنیم. در آزمون ملاکی چنین سوالی مؤثر بودن آموزش رو نشون میده و توانایی شاگرد. مثلا این سوال خیلی آسون بشه همه جواب بدن، تو آزمون هنجاری می‌ذاریمش کنار، ولی در آزمون ملاکی میگیم خب این نشون میده آموزشی که من دادم مؤثر بوده. مؤثر بوده. توی بحث آزمون‌های هنجاری، ملاکی، ارزشیابی، سنجش و اندازه‌گیری، هر آنچه که می‌خوایم بدونیم، من منابع انگلیسی خیلی دارم. ولی ترجیحم اینه که اول شما بیس آماده باشین، چون اغلبتون که رشته مدیریت آموزش نیست. کتاب دکتر کیامنش انتشارات پیام نورش خیلی کتاب خوبیه، موثره، من ازش زیاد استفاده می‌کنم. آقای دکتر کیامنش توی مرکز نشر دانشگاهی بازی ارزشیابی آموزش داره که میتونید استفاده کنید. دارین استفاده یه الگوی ارزشیابی داده که خیلی به کار میاد، ولی اغلب معلمای ایرانی دوستش ندارن. این الگوییه که خیلی دلچسب برای ما کاستومایز نشده. خوندنش خیلی از لطف نیست برای اینکه بهتون دید میده. راهنمای طرح ارزشیابی در روانشناسی علوم تربیتی آقای دکتر علی دلاور نشر ارسطورا رو اگه استفاده کنیم یه جاهایی در نحوه آزمون‌سازی بشن. توی ارزشیابی آموزش دکتر بازرگان راجع به حتی نوع سوالات هنجاری و ملاکی چگونه آزمون بگیریم، چه سوالاتی رو طراحی کنیم، چگونه تفسیر کنیم خیلی بهتون اطلاعات میده. دکتر سیدم که کتاب معروفی داره سنجش و اندازه‌گیری، هر آنچه که می‌خوایم راجع به اینکه چگونه اندازه‌گیری کنیم، چگونه سنجش کنیم و حتی تفاوتاش با ارزشیابی بهتون خیلی اطلاعات خوب میده. آقای دکتر صفایی با مدارس دانشگاه تهران اصلا هیئت علمی یه وبلاگ داره، وبلاگ آموزشیه. شما هر آنچه که در رابطه با ارزشیابی، سنجش، اندازه‌گیری میخواین، ایشون ترجمه میکنه میذاره داخل وبلاگش. یعنی اینقدر وقت میذاره ایشون، آدم گاهی تعجب میکنه. یعنی بهترین نمونه‌های استاندارد دنیا رو ایشون توی وبلاگش داره. برای اینکه کارتون رو آسون کنم و نرید دنبال منبع انگلیسی، از اینا استفاده کنید. خواهش دیگه اینه که این نمونه‌ای که بهتون دادم رو صفحه 117 کتابه، کتابش هم موازم که جلوش رو بهتون نشون بدم. اگر این کتاب‌ها رو بگید خود سلام براتون تهیه کنه، تو هر مدرسه حداقل یک باشه، این کتاب دکتر بازرگان، من همه رو نمی‌دونم واسش وضعش سنگین. این کتاب دکتر کیامنشه و این کتاب ارزشیابی باز دکتر کیامنش. از این کتاب استفاده کردم. صفحه شاید بین اینا خوب میشه جامعه بشه که وقت نمیشه. جامعه نیست، چون از هر بیشتر به کار میاد. ارزشیابی آموزشی دکتر کیامنش. نه، خیلی شو نمی‌دونم. ولی لطفاً به سلام بگید خریداری کنید، چون تعدادش که زیاد نیست. در واقع شما خودتون هم اگر بخواید یه وقتی آزمون بگیرید، یه وقتی یه چیزایی رو تشخیص بدید، این کتابا همه اطلاعات رو میتونید به دست بیارید. صفحه 117 کتاب پیام نوره. توضیح کامل راجع به اینکه این جدول چگونه برای خودتون به عنوان یک کارگاهی شغلی در خودتون ببینید که از کجا شروع کردین، چه بچه‌هایی زیر دستتون بودن، اهدافتون چی بوده، همه رو میتونید اطلاعات رو بگیرید از این کتاب استفاده. صفحه 117 این کتاب هم صفحه من تازه میگم پاشو باز کردم ولی سوال ندارم. بازم کتاب دکتر کیامنش. دکتر کیامنش رشته اصلیش سنجش و اندازه‌گیری بوده. برای کتاباش خیلی بهتون دید میده تو اینکه چگونه اندازه‌گیری کنید، چگونه آزمون‌سازی کنید. به نظر من اگر کتاب واقعا اهل کتاب خوندن هستین که همه رو دارید. اگر از این آدم‌ها هستین که زیاد سری کتاب خوندن، کتاب ارزشیابی آموزشی دکتر میگه که من نشدارش کردم و حتما بخونید. حتما همه یادتون باشه برای کتاب خوندن هر کسی که دکترا هم دکتر تخصصی همه کتابو که نمی‌خونید.
کتابو می‌بینید وحشت نکنید. اون بخشی رو واسه که می‌خواید بخونید. نیاز نیست که شما همه کتابو بخونید. اصلا خود من هم همه کتابو نمی‌خونم. بعضی کتابا رو واقعا نمی‌خونم. حتی دکترای تخصصی نمی‌خونم. استاد ببخشید من یه سوال عملی شدم تو سیستم خودمون. تو آزمون تشخیصی وقتی مثلا ما آزمون می‌گیریم می‌بینیم مثلا دانش آموز مثلا پایه سوم خیلی پایین‌تر از چیزی که باید باشه. مثلا مخرج شکلی نمی‌دونه. اینجا مثلا چیکار میشه؟ آزمون تشخیصی برای 2-3 تا هدف گرفته میشه. آزمون تشخیصی برای این می‌گیریم که ببینیم سطح کلاس چقدره. برای این می‌گیریم که ببینیم محتوای آموزشی که آماده کردیم آیا با سطح کلاس همخوانی داره یا نه. و برای این می‌گیریم که به عنوان معلم وظیفه اول و آخر رو انجام بدیم. یعنی باید به دانش آموز تدریس خصوصی این وظیفه است ولی در آموزش پرورش ما نیست. در آموزش پرورش کشور ما تدریس خصوصی رایگان دادن دانش آموز آماده داریم. در سنگاپور من الان میگم بله در سنگاپور آموزش و پرورش این گونه است. به هر معلمی میگن این کلاس مال تو باید به این سطح یادگیری برسه. این هدف‌ها رو باید بزنی. میگه چشم. حقوقت هم بهت میدیم، اینم امکانات همه چیز ولی باید بزنی. اگر دانش آموزی به اون سطحی که میخوان نرسه، معلم باید تدریس خصوصی کنه تا اون به اونجا برسه. باید وقت بزنه که شرایط توسعه یافته بیخود که شرایط